خب در ادامه آموزش قبل حالا نگاه کلی به قسمت‌های مختلف پریمیر داریم و در انتها تفاوت تدوین خطی و غیر خطی رو بهتون آموزش میدیم. درود بر شما، به کانال ویدیو منش خوش اومدید. ما تو این کانال هر چیزی که مربوط به ساخت ویدیو هست، از فیلم برداری گرفته تا نورپردازی و تدوین و صداگذاری و جلوه‌های ویژه رو به شما آموزش میدیم و به مرور آموزشامون بیشتر و بیشتر میشه. کار ادیت اصلیتون کلا اینجا انجام میشه. شما کل پروژه ادیتتون رو باید تو اینجا انجام بدید. این قسمت هم که میبینید نوشته پروژکت، کل فایلایی که اضافه میکنیم و اونجا براتون گفتم بین داریم، توی بین اضافه بشه، اینجا آورده تو بین اضافه کرده. کل فایل پروژهتون اینجا میاد، یعنی شما هر چیزی که ایمپورت کنید بعداً هم بیارید کلا تو این قسمت اضافه میشه. بعد اینجا یه سری چیزا داره که میتونید نمایش اینها رو فرمشون عوض کنید. اگر روی دابل کلیک کنید کلا حالا توی تنظیم پیش‌فرضش میره توی یه تب جدید اضافه میشه. دوباره میاد تو همین تب اینجا به این شکل هم میبینیدش که الان میریم تو تنظیماتمون، این گزینه رو تغییر میدیم که همینجا وقتی دابل کلیک میکنم این یه فولدر واردش بشه که دیگه اینجا براتون تبای جدید اضافه نکنه. وقتی که بخواید این تبو هم ببندید بعد اینجا یه کلیک بزنید و کلوز پنل رو بزنید تا اون تبی که ساخته شده بسته بشه. تب کناریش هم که حالا چون اینا رو دارم بتونی تبا رو توضیح میدم، به خاطر اینه که پیش‌فرض پریمیر اولین بار که نصبش میکنید کلا با همین شکلی که الان دیدید میاد بالا، که الان ما میخوایم این ورک اسپیس رو کلا به این فضای کاری میگن ورک اسپیس، اما معنی فضای کاری میده. ما کلا میخوایم اینو تغییرش بدیم به شکلی که راحت تر باشیم انجامش بدیم. شما میتونید به شکل دلخواهتون با پنل‌های دلخواهتون کلا پروژه‌تون رو، یعنی پریمیرتون رو، استایل اون فضای کاری رو طراحی کنید. این مدیا براوزر هم همون کار ایمپورت کردن انجام میده. کلا اینو به صورت ثابت آورده گذاشته اینجا که از همینجا فایلاتون رو بندازید داخل پروژه و وقتی که میندازید اینجا توی این قسمت هم لیست میشن، یعنی فایل خود به خود ایمپورت میشه داخل پروژه. یعنی شما از اینجا فایل رو میکشید میندازید تو تایملاین، بعد یه کپی یا حالا اسمش هم اینجا اضافه میشه که برای رجوع بعدیتون یا بخواید تنظیماتی روی هر فایل، چون هر فایل هم یه تنظیمات داره، روی همینا اضافه میشه که بتونید اون تنظیمات هم انجام بدید. بعد مبحث بعدی هم که بخوایم تو همینجا بریم جلو، بهتره که به این شکل ما یکم اینجا رو بزرگتر کنیم، شکل بندیش کنیم که بتونیم فضای کارمون رو بسازیم. اگر اینا رو انتخاب کنید، دیلیت رو بزنید، کلا حذف میشه، چون ما می‌خوایم سکانسمون رو خودمون بسازیم در از. حالا این فایل‌ها رو من به صورت آزمایشی ایمپورت کردم. توی ویدیوی بعدی یه سری فایل‌های هدفمندتر میاریم که نحوه کات زدن و اینجور چیزا رو هم یاد بگیرید. کلا پیش‌فرض پریمیر وقتی که میاد بالا این شکلیه. شما وقتی که کاراتون رو انجام دادید میاد این قسمت اکسپورت، خروجیتون هم میگیرید. خب حالا وقتی ما فایلامون رو ساختیم، یعنی آوردیم توی پروژه، با این ایمپورت میایم اینو درگ میکنیم میکشیم داخل پروژه، به این شکل وارد پروژه میکنیم. اسپیس رو که بزنید پلی میکنه. حالا چون آخرین فایل هست تو هم آخرین فایل هم استاپ میکنه. اگر فایلی اینجا باشه این شروع میکنه همینجور پلی میکنه تا برسه به اون بعدی، یعنی اینجا ثانیه به ثانیه میره جلو، فریم به فریم. خب حالا مفهوم بعدی که قرار بود براتون بگم مفهوم فریم بود. فریم چیه؟ ببینید شما یه عکس میگیرید، خب یه نفر وایساده، یه بار دکمه رو شاتر رو میزنید، یه لحظه شاتر باز و بسته میشه، یه عکس میگیره. خب خود این عکس ها رو اگر اون طرف 30 تا عکس بگیره میشه تقریبا 1 ثانیه ویدیو، یا 25 تا بگیره باز میشه 1 ثانیه ویدیو، یعنی 25 تا پشت سر هم دیگه توی 1 ثانیه بگیره 1 ثانیه از ویدیو رو عملا تشکیل داد. یعنی اگه اونا رو بچسبونید به هم دیگه توی مدت زمان 1 ثانیه 30 تا عکس بذاری کنار هم دیگه، شما 1 ثانیه ویدیو رو خلق کردید. که حالا به روش‌های دیگه هم این کار انجام میشه. اگر تعداد اون فریم‌ها کمتر باشه خب بریده تر میشه، که اصطلاحاً یه سبک به اصطلاح انیمیشن هست که بهش میگن استاپ موشن.
یعنی به این شکل استاپ موشن رو خلق میکنن که حالا به اونم میرسیم که چجوری بتونید استاپ موشن رو خیلی جذاب درست کنید. خب فریم چی میشه؟ حالا توی ویدیو ببین اینجا ما اگر کلید فلش به سمت جلو رو یه دونه بزنیم، خوب دقت کنید به ویدیو، اینجا داریم یه فریم جلو میریم. تموم شد. ببین حالا برمیگردیم عقب، این عددا رو میبینید چجور تغییر میکنه، اینا داره فریما رو نشون میده. ما الان توی ثانیه 1 هستیم، یعنی 1 ثانیه حالا به اون تعداد فریمی که اینجا هست. حالا ببینیم طول این ویدیو چقدره. آلت رو نگه میدارید، خب زوم میکنید، اسکرول رو میچرخونید به سمت جلو، زوم میکنه روی این ویدیو. خب حالا میخوام ببینیم تایم این ویدیو، تایم این برش یعنی این پلان در از چقدره. اول اینکه میایم اینجا این جای خالیه کلیک میکنیم، دیلت رو اگه بزنید یه حالتی هست بهش میگن ریپل دیلت، یعنی اومد این فضای خالی رو حذف کرد و ویدیو ما رو رسون به این ثانیه 0 یعنی 0 ابتدای کار، اون گپی که اصطلاحاً به اینجا میگن گپ، این فضای خالی بین دوتا ویدیو که الان ما این قسمت دیگه اول ویدیو حساب میشه دیگه. میاد این دیلت رو که بزنید اینو حذف میکنه اون فاصله خالی رو و این ویدیو رو میچسبونه به اوله، یا حالا اگه ویدیو اینجا باشه میچسبونه به ویدیو قبلی. حالا ما چون اولش هستیم چسبون به اول 0. خب یه فریم که بریم جلو، ببین طول این ویدیو یعنی این پلان کلا 8 فریمه. ما یه ویدیو 8 فریمی دارید میبینید، خیلی کم کوچیک تا پلی میکنید تموم میشه. یعنی شما الان 8 تا عکس گرفته شدن. این پلان ما 8 فریم هست، یعنی حتی به 1 ثانیه هم نمیرسه. حالا مفهوم فریم رو فکر کنم تا الان تا حدود زیادی درک کردید و حالا میخوام تفاوت این چیزای دیگه رو بگم. انواع فریم ها، 25 فریم یعنی چی، 30 فریم یعنی چی، 24 فریم یعنی چی. اینا یه حالت قراردادی دارن، بیشتر به سیستم‌های پخش مربوطه. سیستم پخشی هست توی آمریکا، سیستم پخش سینمایی هست که به صورت 24 فریم پخش میکنه. از قدیم هم همین بوده و هنوزم سیستم پخش کل سینمای جهان تقریبا میشه گفت، حتی ایران هم به صورت 24 فریم. البته الان دیگه خیلی سخت نمیگیرن توی قضیه، ولی خب سینمای آمریکا هنوزم اگر کسی بخواد ویدیو اونجا تحویل بده، چه برای فیلم کوتاه چه برای فیلم بلند، حالا به هر شکلی، حالا اگر آینده‌ای برای خودتون متصورید که می‌خواید فیلم کوتاه مثلا به جشنواره بفرستید، باید تمام این قواعد رو رعایت کنید. شما اول از همه باید فیلماتون رو به صورت 24 فریم تولید کنید. عملاً وقتی دوربینتون می‌خواد فیلم برداری کنه، از همون اول شما باید 24 فریم بگیرید. تمام کاراتون هم باید به صورت 24 فریم باشه. هیچ ویدئویی با فریم بالاتر یا پایینتر نیارید مگر اینکه اصلاحش کرده باشید. حالا فریم‌ها رو بهتون میگم بعداً چجوری اصلاح فریم کنید. چرا؟ چون که یه اتفاقی توش میفته به نام فریز فریم. یعنی شما اگر مثلا سکانستون رو 30 فریم ساختید، الان بهتون میگم چرا این سکانس الان مثلا چند فریمه و چطوری ساخته شده. سکانس رو کلا میاد بر مبنای اولین ویدئویی که انتخاب کردید تو خود پریمیر پیش‌فرض. اولین ویدئویی که انتخاب کردید سکانس رو بر مبنای تعداد فریم‌های این میسازه. ببینید فریم‌ها چند تا. الان ما نگاه میکنیم، یه راست کلیک میکنیم، میایم گزینه مودیفای، این گزینه اینترپرت فوتیج، اینجا به ما گفته که تعداد فریم‌ها چنده، 24 فریمه، 23/97. این رقم دقیق پخش فریمش تو هر ثانیه است، این تو هر ثانیه 23 فریم -97 که حدوداً اصطلاحاً بهش میگن 24 فریم، ولی در رقم دقیقتون باید اینجا باشه. شما باید حتما اینو چک کنید که هر ویدئویی وارد میکنید حتما این عدد باشه. اگر اینجا نوشته 25 میاد اصلاحش میکنید، اینجا مینویسید 23/97. حالا مثلا اگر من سکانسم 25 فریم باشه، حالا این 24 فریمه، اینجا مینویسم 25. اگه این کار انجام بدم، میاد یک کمی ویدئو رو فریم ها رو میکشه، اندازه میکنه تا دقیقاً اندازه همین ثانیه‌مون 25 تا پخش بشه. ممکنه یکم سرعت ویدئو تغییر کنه، ممکنه صدا هم حتی تغییر کنه.
این اتفاقات میفته. واسه همینه که میگم از ابتدای کار هر فوتیجی وارد میکنید، هر چیزی وارد میکنید، حتما به تعداد فریماش دقت کنید، چون باعث فریز فریم میشه. فریز فریم رو شما تو حالت عادی نمیفهمید، هیچ مشخص نیست فریز فریم چیه. موقعی میفهمیدش مثل حرکت دوربینی که اینجا حالا خفیفش هست. اگر حرکت دوربین خیلی تند باشه، حالت بریده اینجا میبینه که داره میاد، یکم بریده میشه، این میشه فریز فریم. متاسفانه این اتفاق تو خیلی از فیلم‌ها میفته، هیچ کس هم دقت نمیکنه که چرا ویدیوش اصلا این شکلیه. یه وقتایی هست که شما اینجا یه ویدیو رو نگاه میکنید، خب بعد میبینید که خیلی فیلم رو خیلی بد پخش میکنه، مثلا انگار حالت اصطلاحاً قدیما بهش میگفتن برقی شده، یه حالتیه که بریده پخش میشه، حرکت دوربین جذاب نیست، اصلا نرم نیست، اصطلاحاً میگن نرم پخش نمیشه، انگار جون میکنه تا اینو پخش کنه. اما میزنیدش رو خود فایلشو، مثلا شما فیلم از اینترنت دانلود کردید، بعد میزنیدش روی تلویزیون، خود فایل رو پخش میکنه، خیلی نرم و خوشگل اونجا پخش میشه. اما میزنیدش تو کامپیوتر میبینید همش بریده پخش میشه و این اتفاقات میفته. این دلیلش چیه؟ دلیلش اینه که باز یه مسئله به همین فریمه ربط داره، اما باز یه گزینه دیگه هم دخیله تو این قضیه. حالا شما ممکنه اینجا فریماتون رو به صورت عددی اصلاح کردید، ولی بازم اون بریده رو میبینید. اون بریده دیگه اینجا ربطش به مانیتورتونه. شما برای تدوین باید این مانیتور خیلی حرفه‌ای داشته باشید، اما خب شاید تا همه نتونن هزینه کنن. فعلا کارتون با همین راه میفته، همین که عددی درستش کنید میدونید که دیگه درسته، یعنی اتفاقی نمیفته. اگر مشکلی باشه مشکل پخشتونه دیگه، حالا پخشتون فقط مشکل داره، مانیتور نمیتونه پخش کنه. مانیتورها یه گزینه دارن به اسم هرتز. هرتز چیه؟ همون تعداد پخش توی ثانیه است. بعضی مانیتورها توی تنظیمات دیسپلی مثلا میخواد برید توی، بذار اینجا بهتون نشون بدم، یه تنظیمات دیسپلی مال مربوط به کارت گرافیک هست. خب این قسمت ادوانس که میرید قدرت پخش مانیتورتون رو نوشته. الان رزولوشن من 1920x1080 تنظیم شده با فرکانس 60 هرتز. مانیتور من دیگه از این بیشتر تواناییش رو نداره، یعنی بیشتر از 60 هرتز نمیتونه پخش کنه. بعضی مانیتورها 50 هرتز هم پشتیبانی میکنن. این زمانی به درد شما میخوره که شما دارید مثلا یک ویدئوی 25 فریم میبینید ولی مانیتورتون رو 60 هرتز تنظیمه. خب شما بازم اون بریده ها رو موقع پخش میبینید، مثلا موقعی که حرکت دوربین داره تند حرکت میکنه شما دیگه میبینید که ویدئو نرم، مثلا دوربین نرم پلی نمیشه، اون حرکت دوربین نرم نیست، اصلا جذاب نیست. این مال موقعیه که 60 هرتزه. اگر شما مانیتورتون ساپورت کنه، یعنی فرکانس پایینتر که اینجا میتونم، حالا مال من پایینتر رو پشتیبانی نمیکنه تو این رزولوشن البته، ولی با تغییر رزولوشن میتونید کارایی کنید. حالا مانیتورتون اگر بتونه 50 هرتز هم پشتیبانی کنه، چون بعد اون عدد 50 به اون 25 بخش پذیر باشه. اینجا یه 10 فریم اختلاف افتاده، این 10 فریم فریز میشه دیگه. برای اینکه جبرانش کنه فریز فریم اتفاق میفته، یعنی چند تا فریما رو فریز میکنه نگه میداره تا اون 10 فریم جبران بشه. واسه همین حرکت دوربینتون نرم نیست. این 10 فریم فریز شده باعث میشه که این بریده ها رو حس کنید که هیچ دقتی نداره، یعنی اصلا جذاب نیست حرکت دوربینه. این باز میگم ربطش به سیستم پخش. اگر شما مانیتورتون 50 هرتز رو پشتیبانی کنه و شما دارید یک ویدئوی 25 فریم نگاه میکنید، بذاریدش رو 50 هرتز دیگه حرکت دوربین نرم میشه و خیلی تصویرتون جذابتر میشه. و اگر دارید 30 فریم نگاه میکنید، خب اگر 60 فریم باشه دیگه نباید تو پخشتون مشکلی باشه و اون نرم بودن تصویرتون رو دیگه باید بتونید ببینید تو از ویدئو یا فیلمی که دارید میبینید لذت ببرید. و برای اینکه 24 فریم های سینمایی رو هم درست ساپورت کنه، اگر مانیتور ما حالا مثلا 120 هرتز 96 تا اینا، بعضی مانیتورها 96 هرتز هم پشتیبانی میکنه. اگر مانیتور 96 هرتز داشته باشید، اون ویدئوهای سینمایی 24 فریمی رو هم خیلی راحت میتونید ببینید و بدون که هیچ مشکلی پیش بیاد. از صحنه‌های فیلم برداری مثلا حرکت دوربینا خیلی راحت میتونید یه فیلم سینمایی خیلی جذاب رو تماشا کنید. خب
حالا بحث فریم که الان دیگه فکر کنم کامل میدونید. حالا 2 مبحث دیگه مونده، 25 فریم و 30 فریم که زیاد میبینید. اینا سیستم‌های پخش ایران و اروپا، یعنی سیستم پخش آسیا و اروپا که ایران هم جزء آسیا هست، سیستم پال هست. به اصطلاح بهش میگن سیستم پال. سیستم پال بر اساس 25 فریم پخش میکنه و فریم حالا بالاترش هم بخوایم اس بیاریم 50 فریمی هست. دیگه شما موقعی که رکورد میزنید اگه بخواید مثلا برای سیستم پخش ایران یا حالا اروپا یا کلا تو آسیا بخواید ویدئویی پخش کنید یا بفرستید جایی که بخواید مثلا پخش بشه، شما باید مبناتون رو 25 بذارید. یعنی وقتی که فیلم برداری میکنید حتما 25 فریم، 50 فریم یا به صورت 100 فریم بفرستید. یعنی یه مضربی از اون 25 بخش پذیر باشه که حاصلش 0 بشه، وگرنه باز اون قضیه فریز فریم اتفاق میفته و کنترل کیفیت اون حالا اون قسمت پخشی که داره این کارا رو انجام میده قطعا کنترل کیفیتش ویدیو شما رو رد میکنه. خیلی از فیلم‌های ایرانی شده، فیلم‌های ایرانی فرستادن جشنواره خارجی و متاسفانه اون قسمت کنترل کیفیتی که سنجش میکنه ویدیوها رو به صورت فریم به فریم میشینن میبینن، یعنی فریمی رو جا نمیندازن، اینقدر دقیق آنالیز میکنن و یه شیت به شما میدن که تعداد فریم‌ها رو توش نوشته و توضیحات فریم‌های مشکل دار قشنگ نوشته. یعنی شما هر فریمتون فریز داشته باشه اونجا می‌نویسه که سکانس فلان فریز فریمه، اونجا شما یادتون رفته دوربین رو تنظیم کنید اونجا خراب کردید. مثلا خیلی هم دقت کردید می‌بینید بعضی سکانس‌ها تو مشکل داره، اگه کلی مشکل داشته باشه که همون اول ردش می‌کنه، میگه این فایل تا آخرش مشکل داره، اینا کلا رد می‌کنن. شما باید ببرید تو ادیت دوباره ادیتش کنید، عملاً باید فایلتون رو کلا از اول ادیت کنید، چون اون فریز فریم‌ها کلا آسیب زده به کل فایل ادیت شده شما. پس مبنای کار الان دارم تو پروژه اول بهتون توضیح میدم، اینی که مبناتون رو درست بشینید، از همون اول اینا رو چک کنید که همه چی درست باشه و کاری نکنید که بعدم پشیمون بشید که کاش از همون اول اینا رو انجام میدم و کلی زحمت کشیدم ادیت کردم و همش نابود شده و دوباره باید بشینم اون کاتا رو از اول بزنم. خب 30 فریم هم سیستم پخش آمریکا هست که اونجا هم به صورت 30 فریم، 60 فریم و بالاتر از اون 120 فریم پخش میکنه. شما اگر تنظیم دوربینتون رو برید نگاه کنید، زمانی که سیستم رکورد دوربین و حالا چه دوربین SLR باشه چه دوربین فیلم برداری حالا حرفه‌ای باشه، شما همون اولش تو تنظیماتش میرید و سیستم پخشتون رو تنظیم میکنید، میگید میخوام پال باشه یا سیستم پخش NTSC باشه. سیستم پخش آمریکا بهش میگن NTSC هم 30 فریم یا 29.97 دقیق ترش یا 30 فریم هم بزنید فرقی نمیکنه، این دوتا رو یه دونه تشخیص میده و اون حالا نیمچه فریمی که اضافه میاد و برای جاهای خیلی مهمه که مثل سینماها خیلی باید دقت کنید به اون 29.97 باید بفرستید، یعنی تنظیماتتون رو باید بر همون مبنا بذارید. ولی اگر میفرستید برای جایی مثلا شبکه هایی که میخوان پخش کنن، شما باید دیگه رو همون 30 فریم بذارید درست هست. و برای سینماییشون هم که کلا سینمای دنیا هم بر اساس 24، یعنی تو شما میرید توی همون تنظیمات دوربینتون تنظیم میکنید که میخواید پال باشه یا NTSC باشه. یه سیستم پخش قدیمی هم بود به اسم سکام که سیاه‌سفید هست، مال خیلی خیلی دورانیه که سیستم پخش سیاه‌سفید بود، الان دیگه اصلا استفاده نمیشه. تو بعضی تلویزیون‌ها هنوزم اون تنظیمات سکام رو دارن که ممکنه مثلا شما یه آنتنی داره پخش میکنه به صورت سکام باشه که بتونید حداقل تصویرتون رو درست‌تر ببینید، که خیلی دیگه مهم نیست تنظیم بشه یا نشه. ولی الان سیستم‌های پخش دنیا به همین شکله و تنظیمات دوربینتون وقتی میذارید مثلا روی NTSC تعداد فریمایی که میتونید فیلم برداری کنید هم عوض میشه. یهو میبینید 25 اگر رو پال بوده گذاشتید رو NTSC و 25 شده 30، بعد فول فریمش هم که به صورت فریم بالا هم که میخواید مثلا اسلو موشن هم بگیرید یهو میبینید شده 120، یعنی تغییر کرده این تعداد فریم‌ها دیگه کلا عوض میشه و به اصطلاح یه مبنایی از همونه به هم دیگه بخش پذیرن
دیگه اون 25 رو نمیبینید شما، چون باید کل تنظیمات رکوردتون رو تغییر بدید. و اگرم نخواستید میتونید بذارید رو حالت 24 فریم، یعنی حالت سینمایی هم براتون میگیرن. که فکر میکنم رو تمام تنظیمات دوربین ها اون حالت، یعنی چه پال تنظیم کنید چه NTSC، اون گزینه سینمایی رو 23:97 رو فکر کنم توی تمام تنظیمات بتونید ببینید، یعنی فرقی نمیکنه رو کدوم تنظیم کنید، سینمایی رو مجزا فریمش رو براتون میذاره. بعد نوع رنگ پردازی اینا هم با هم دیگه یه خورده فرق میکنه. سیستم پال رنگ پردازیش یه خورده متفاوته با سیستم NTSC رنگای قشنگتری هم داره. کلا چیزایی که سیستم آمریکا پخش میکنه کلا خیلی جذاب‌ترن دیگه، دقت کنید تصاویرشون خیلی قشنگتره. رنگایی هم که توی NTSC هست یه خورده قشنگتر از رنگ‌های سیستم پال هست. پس اگر برای خودتون کار میکنید، برای شبکه‌های اجتماعی کار میکنید، که به نظر من رو 30 فریم بذارید، هر چی تعداد فریم‌ها بیشتر باشه ویدیو نرم‌تر و قشنگتره و رنگاتون هم جذاب‌تره. از همون اول NTSC رو 30 فریم پخش کنید، این دیگه خیلی کاراتون رو جذاب‌تر میکنه، چون این شبکه‌های اجتماعی هم همشون مربوط به آمریکا هستن و دیگه نیازی نیست که نگرانی دیگه‌ای داشته باشید. خب ما تا اینجا مفهوم پلان رو یاد گرفتیم، سکانس و فریم رو کامل یاد گرفتیم، یک دید کلی هم به پریمیر داریم. حالا اگر جزئیاتش رو کامل توضیح ندادم توی ویدیو بعدی یه خورده بیشتر با اجزای پریمیر و چسبوندن ویدیوها و کاز زدن و کارهای دیگه تو پریمیر براتون توضیحات کامل رو میدم. فقط که نکته دیگه میمونه، شاید شما توی آموزش‌ها یا حالا کتاب‌های قدیمی بیشتر یه گزینه رو می‌بینید به نام تدوین خطی و غیر خطی. کلا این یعنی چی؟ این تدوین خطی و غیر خطی، مثلا میگن میخواد پریمیر رو دانلود کنه، میگه پریمیر یک نرم افزار تدوین غیر خطیه. واسه یعنی چی این غیر خطی؟ ببین قدیما روی نوار تدوین میکردن یا روی نگاتیو بوده، این نگاتیوها رو میچسبوندن به هم دیگه، یا اون نوارایی که حالا مثلا VHS رو نوار VHS طرف تدوین میکنه با دستگاهی بود به نام موویلا که حالا با نوار مخصوص خودش داشت. بعد آخر سر روی VHS اینا رو میتونست پیاده کنید، حالا برای سیستم‌های جدیدتر که دیگه بعدن خب اینا دیگه منسوخ شدن و دیگه استفاده نمیشن و CD و حالا کلا سیستم دیجیتالی کلا اومد جای همه اینا رو گرفت. ولی قبلا رو نوار اینا رو ادیت میکردن. شما وقتی که مثلا روی نواری مثل نوار VHS بخواید ادیت کنید، اگر حالا دیده باشید یا یادتون بیاد، حالا بالاخره یه سرچ هم بزنید میبینید که نوار VHS کلا یه چیزی که از همون اول میچرخه، ویدیوها چسبیدن به هم دیگه و این وقتی میرسه به آخر دیگه جایی نداره، یعنی ادامه نداره، اونجا تموم میشه. خب این نوار شما مابین اون نوار نمیتونید ویدیو اضافه کنید، همون اول باید تصمیمتون رو بگیرید که پلان بعدیتون چیه، بعداً نمیتونید جایگزین کنید. اگه بخواید این کارو کنید باید برید یه نوار دیگه بذارید و تا اون پلانی که میخواید رو حالا درسته روش رکورد کنید، بعد دوباره پلان جدید رو بیاد ادامه این رو رکورد بزنید و بعدم با دکمه مثلا پاز فقط جلو برید، چون اگر استاپ بزنید یه فضای خالی ما بین اون چیزا اضافه میکنه و کلا تدوینتون خراب میشه و ما بین پلان‌ها مثلا فاصله سیاه 1 ثانیه 2 ثانیه افتاده و این خیلی آزاردهنده میشه. واسه همین شما باید خیلی مثلا با دقت خیلی زیاد میشستید این پلانا رو میچسبونید به هم دیگه و ما بینشون دیگه نمیتونید پشیمون بشید که یه چیزی دیگه اضافه کنم ما بین اینا. به این حالت میگن تدوین خطی، یعنی شما روی یک نوار کلا میتونید یه سری پلان مشخص بزنید و جای پشیمونی دیگه نداره، وگرنه باید یه نوار دیگه انجام بدید و کلا تدوین جدید کلی زمان از شما میگیره تا بتونید مثلا یک پلان رو اصلاح کنید، کلی زمان ازتون میگیره. اما تو تدوین غیر خطی مثل حالا تدوین غیر خطی قبلا هم وجود داشته، فکر نکنید فقط پریمیر میتونه همچین کاری انجام بده، چون شما حالا 2 تا پلان اینجا میذارید، خب حالا فکر کنید اینا چسبیده به هم دیگه، من بعداً پشیمون میشم، اینو میکشم جلو، حالا پلان بعدیمو تا اون جایی که میخوام الان با حرف C کات میزنم، این پلان رو اینجا اضافه میکنم. این حالت رو بهش میگن تدوین غیر خطی.
تدوین غیر خطی قبلا هم میگم وجود داشته. چه موقعی وجود داشته؟ توی نگاتیوا. فیلم‌های سینمایی قدیم چه 35 میلیمتری چه 70 میلیمتری چه حالا 8 میلیمتری قدیم که تدوین می‌کردن، این 8 میلیمتری اینا عرض اون نگاتیواست. خیلی مهمه برای خیلی مهمه اون کیفیت نگاتیوا هی بزرگتر می‌شده و تصویر خب طبیعتا خیلی قشنگتر و جذابتر میشه. میومدن ما بین اون نگاتیوا یه برش انجام میدادن، اون پلان مورد نظر رو میذاشتن ما بین اون نگاتیو و دوباره میچسبوندنشون با هم دیگه. چسب مخصوص داشت که نگاتیوا رو از یه قسمتیشون که فضای لازم بین هر دو تا برش بود، یه فضای توی ساخت نگاتیو ترتیب داده بودن که اون قسمت رو برش میزدن با قیچی خیلی عادی، قیچی معمولی، فکر نکنید این دستگاه خیلی خاصی هم میخواست. یه برش ساده میزدن با یه چسب مخصوص بهش میگفتن چسب نگاتیو، اینا رو میچسبوندن با هم دیگه و دوباره جمعش میکردن نگاتیو رو میذاشتن داخل دستگاه و خیلی سریع جمع میشد. حتی سریع که میگم به خاطر نسبت به اون زمان دارم میگم، نسبت به تدوین خطی خیلی خیلی زودتر کار جمع میشد. برای همین اون زمان تدوین غیر خطی هم وجود داشت، ولی فقط تو حالت نگاتیوی و سینمایی میتونستن همچین کاری انجام بدن. اونا که ویدئویی، یعنی با نوار، حالا چه اون دستگاه‌های موویلا و دستگاه قول پیکر خیلی گنده‌ای که بود باش تدوین انجام میدادن، اونا نوار انجام میداد. البته اونا مدل‌های نگاتیویشون هم بود، حالا یه دستگاهی بود اسمشون خاطرم نیست که اونا کار تدوین با نگاتیو انجام میدادن. تو اونا خیلی راحت تر بود، ولی با اون دستگاه اگر میخواستید غیر خطیش کنید که امکان نداشت، شما باید یه نوار خیلی بزرگی رو از بین میبردید ادامه‌شو، یعنی یه نوار جدید میبردید تا اون بخشی که درست بود و رکورد میکردید روش. این حالا میگم بعد از اینکه ادیت کردید یعنی شما ادیتتون رو زدید، پلانای مورد نظرتون انتخاب کردید زدید، حالا کارگردان پشیمون شده میگه فلان پلانو چرا نذاشتی یا فلان پلانو عوض کن، اینو نذار اون دیگری رو بذار. شما بعد تا اون جایی که درست بوده رکورد میکردید رو نوار جدید، بعد از اونجا بعد پلان جدید و این پلان درست رو رکورد میکردید ادامهش و بعد میرفتید اون ادامه درستش رو از همون نوار اولیه دوباره رکورد میکردید، ادامه همون پلان جدید که اضافه کردید تا حالا جایی که باز قراره تغییر کنه یا قرار نیست کلا تغییر کنه تا همونجا انجام میدید و کارتون راه میافتاد. و این ادیت یعنی اصلاحیه ساده شاید 1 یا 2 روز کلا وقت میگرفت تا تصمیم گیری انجام بشه و حالا خیلی کارهای دیگه بخوان انجام بدن. 1 یا 2 روز زمان میگرفت تا اون پلان اصلاح بشه، کلا نوار رو بخوان درستش کنن. حالا اینم باز به شرطی که همه چیز آماده باشه و هیچ مشکلی دیگه نباشه، فقط همون اصلاح بخواد کنه تدوینگر. اما شما خیلی راحت اینجا یه برش میذارید کنار، این ویدیو اصلاحی رو میذارید و کار تموم میشه. پس این هم شد تدوین غیر خطی و خطی که چه تفاوتی با هم دیگه دارن. خب تا اینجا فعلا کافی، خیلی طولانی شد ببخشید، ولی براتون بخش بندیش میکنم توی ویدیو که هر قسمتی رو که نیاز داشتید برید همونو بتونید نگاه کنید و اگر نیاز نداشتید بزنید جلو. خب تو این آموزش پلان، سکانس، فریم و فرق تدوین خطی و غیر خطی و یک آشنایی کلی با ساخت پروژه و سکانس و اینا پیدا کردید. توی آموزش بعدی میریم سراغ تدوین بیشتر و آشنایی بیشتر با تنظیمات پریمیر. با ما همراه باشید.